سلام، این ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو. مرلی هستم و بریم سراغ ادامه ویدیو. تو این جلسه طبق قولی که بهتون داده بودم میخوام یکی از ابزارهای خفن سئو رو که ایرانی هم هستش بررسی کنیم، از امکانش استفاده کنیم و سایتمون رو با استفاده از این ابزار آنالیز کنیم. ابزار KW رنک، مخصوصا افزونش، یه ابزاری که من همیشه موقعی که دارم برای سئو سایت‌های مختلف رو بررسی میکنم ازش استفاده میکنم برای ساختار صفحاتش، پیدا کردن عبارات کلیدی و باقی مواردش که توی این ویدیو با هم آشنا میشیم. بدون که زیاد معطلتون کنم، بریم تو کامپیوترشون کار زیاد داریم. خب یکی از ابزارهایی که ما میتونیم برای بررسی سئو سایتمون استفاده کنیم، ابزار و افزونه KW رنک. برای استفاده از KW رنک تو اینترنت سرچ میکنیم KW رنک اکستنشن و اینتر میکنیم. از داخل گوگل اولین چیزی که میبینیم رو میتونیم باز بکنیم و صفحه‌ای که شما میبینید یا به این شکله یا اینکه صفحه به این شکله. شما روی Add to Chrome میزنید و از اینجا Add Extension رو انتخاب میکنید و ثبت میکنید تا اکستنشن نصب بشه. وقتی هم که افزونه براتون نصب شد یه همچین چیزی رو بهتون میگه، یا اینکه اگه زبانتون روی حالت انگلیسی باشه اینجا براتون یه همچین چیزی میاد و از این قسمت پازل تور میتونید اینجا KW رنک رو ببینیدش. من اینجا پینش میکنم که برام داخل این منو بالا بیارتش. اوکی، الان به این صورت شد. خب بریم ببینیم چجوری میتونیم سایت ها رو باش بررسی بکنیم. من میخوام یکی از این سایت هایی که آموزش سئو میدن رو مثلا بررسی بکنم، چون کسی که آموزش سئو میده احتمالاً سایت خودش سئو شده است دیگه. اوکی، الان این صفحه قطعا روی کلمه آموزش سئو خودش رو سئو کرده. من اینجا بازش میکنم. خب اولین چیزی که اینجا بهمون میده، وقتی رو افزون KW رنک میزنیم بهمون میگه متا تگ عنوان درسته و میدونیم که ماکسیموم باید 60 کاراکتر باشه، البته به پیکسل تو فارسی همون حدود 58 59 اوکیه و اینجا نوشتهش. متا تگ توضیحاتمون هم 150 کاراکتری که کمتر از 160 است و همون حدود 160 است، یعنی مثلا 130 تا یهو نیست. مناسبه. متا تگ شبکه‌های اجتماعی داره. اوپن گراف لوکالش فا آندرلاین آی آره. اوپن گراف تایتلش هم که اینجا میبینید، همچنین اوپن گراف دیسکریپشنش، اوپن گراف یو آر الش همین که این بالا هسته، سایت نیم داره، زمان آپدیت شدن مقالش هست، اوپن گراف ایمیج داره و همینطور باقی مواردش که اینجا میتونید ببینید. متا تگ کلمه کلیدی متا تگی که دیگه منسوخ شده و توی صفحات حضور داشتن نداشتن زیاد تفاوتی نمیکنه. پیشنهاد کنم کلمه کلیدی برای هر صفحتون انتخاب بکنید، نه اینکه انتخاب نکنید. اما متا تگش حضورش نیاز نیست. برای اینکه خودتون بدونید هر صفحه رو چه عبارتی دارید سئو میکنید، خیلی خوبه که متا تگ کلمه کلیدی داشته باشید. یعنی بهتره اینجوری بگم کلمه کلیدی خوب انتخاب کنید برای هر صفحه، اما نیاز نیست متا تگ کلمه کلیدی داخل صفحتون باشه. متا تگا چی ان؟ حتما میدونید دیگه، داخل ویدیو قبلی بهتون گفتم. اینا متا تگا هستن. ببینید شما اینجا متا تگ کیورد نیاز نیست داشته باشین، همونطور که اینم نداره. کلمات کلیدی پرتکرارش رو نگاه کنید. سئو 567 بار تکرار شده، سایت 496 بار، آموزش، گوگل، دیگه باقیشون کلمه نیستن. و در و به و از و اما و اینام که جزء عبارت کلیدی حساب نمیشن. اینجا متوجه شده که کلمه سئو جزء کلمات کلیدیه. چرا؟ چون پرتکراره، هم توی متا تگ عنوان هستش هم توی متا تگ توضیحات هستش و اینجا میتونید کلمات رو ببینید. ساختار رو هم نگاه کنید، ببینید یه H1 بعدش H2 و زیر شاخه یکی از این H2 ها H3 اومده و این H3 ها مرتبطه با این بالایی. دوباره بعدش H2 و اینجایی که H2 هستش دوباره مهمترین الگوریتم گوگل چند تا الگوریتمی که وجود داره رو زیر مجموعه این آورده. دوباره H2 H3 H2 H3 و این H3 ها مرتبطه با اون H2 های بالاه. نکنید وقتی H2 سئو خارجی گذاشته H3 لینک سازی خارجیش گذاشته و دوباره برای سئو خارجی و لینک سازی خارجی و حالا عنوان بعدی که موضوعش با این متفاوته با H2 مشخص شده که دقیقاً هم درسته ساختارش. خب دیگه از این میگذریم، میایم پایینتر و بخش دیدگاه هم که از H2 استفاده نکرده، از H3 هم استفاده نکرده که درسته. اینم به همین صورت. طول محتوای تگ H1 مناسبه. تگ H1 اینه دیگه، این چیزی که این بالا وجود داره تگ H1. میگه داخل صفحه یه لینکی داریم که از آندرلاین استفاده شده. البته زیاد توی سئو تاثیر نداره، اما خب جز این موارد آوردتش و گفته بهتره که از خط تیره به جای آندرلاین استفاده کنید. درس این فاکتوری که آورده درسته ها. منظورش چیه؟ منظورش اینه که اگر شما میخواید لینک سازی داخلی انجام بدید به جای آندرلاین خط تیره بذارید. اما مثلا یه موردی مثل سایت مپ، البته سایت مپ خودش باید قابل دسترسی باشه از طرف آدرس دامنه، ولی خب حالا به هر دلیلی که بوده یه جای صفحه قسمتی از لینک رو آوردتش. بریم کجا بوده اصلا؟ من اینجا کنترل F رو میزنم
سایت مپ آندرلاین. خب کجا آوردتش؟ پایین اینجا آورده. بریم ببینیم کجاست. آره سایت مپ اینجا آورده. یا کنید ته صفحه آورده که سریعتر ایندکس بشه داخل گوگل، که البته حضورش اونقدر لزومی نداره و میشه یه مقدار کلاه خاکستری این رو در نظر گرفت که سایت مپ رو گذاشته اینجا. چون ببینید سایت مپ از توی اینجا قابل مشاهده است. وقتی robots.txt اینجا باز میکنید یا کنید آدرس سایت مپ اینجا هستش، یعنی خود گوگل سایت مپ شما رو میشناسه. اما احتمالاً علتی که داشته این بوده. ببینید شما وقتی توی سرچ کنسولتون وارد میشید اینجا نگاه کنید last crawl رو میزنید 31 مثلا اکتبر 2023. امروز چندمه؟ دقیقاً امروز اومده بررسیش کرده و 45 تا پیدا کرده. اما اگه شما بخواید زودتر بررسی بشه اون سایت مپ، میتونید تو صفحه اولتون بذاریدش که وقتی گوگل داره صفحه اولو مجددا کرال رو ایندکس میکنه دوباره به سایت مپ برمیخوره و وقتی سایت مپ باز میشه توی ویدیویی که گوگل چجوری کار میکنه بهتون گفتم، میاد از این بالا دونه دونه شاخه های لینکاتون رو بررسی میکنه. اما به هر حال بریم سراغ ادامش. پس اینجا اروری که بهمون داده ارور خطایی در اصل نیستش. میگه برای لینک سازیتون شما سعی کنید از آندرلاین استفاده نکنید. یعنی مثلا اگه اینجا خواستین به منتورینگ سئو لینک بدید شما این پایین رو نگاه کنید، براتون زوم میکنم. ببینید هیچ آندرلاینی وجود نداره. میگه اگه خواستین خط تیره استفاده کنید. مثلا این بالا رو نگاه کنید میگه سئو خط تیره لرنینگ باشه، سئو آندرلاین لرنینگ نباشه که حرف درستیه. خیلی خب بریم سراغ ادامش. اینجا بهتون گفته نسبت متن به کد باید حدوداً بین 25 تا 70% باشه. یعنی الان سورس اینو نگاه کنید چقدر زیاده. شما 2851 خط فقط کد دارین، کد HTML دارین. و یکی از مشکلات سایت وردپرسی دقیقاً همینه. بذارید سایت خودمون رو بهتون نشون بدم. مثلا از لحاظ سئو ببینید الان مثلا همین عسل گرماننده زیر مجموعه چیه و اینجا زیر تگ محصولات عسلایی که داریم داخل سایت و زیر مجله هم سه تا موردی که وجود داره. نگاه کنید مثلا داخل سایت خودمون که روش درمان سرطان با عسل هستش، KW رنگ که باز بکنیم، متا تگ عنوان، متا تگ دسکریپشن، کلمات کلیدی که توی عنوان و توضیحات هستن. الان مثلا من اینجا کلمه سرد رو سعی کنم اضافه کنم به توضیحاتش بدون اینکه تعدادش بره بالاتر. الان این ماکسیمم حالت ممکنه شه. یه چیزی باید از اینجا کم کنم و سعی کنم سرد رو مثلا داخلش بگنجونم. اینجا هم ساختارش رو میتونید ببینید و اینجا نگاه کنید نسبت متن به کد 52-75 و این عدد خیلی مناسبه. خیلی خوب بریم سراغ ادامش. ما الان تا اینجا رو بررسی کردیم که نسبت متن کد رو اگه بتونید رعایت بکنید خیلی خوبه، که البته تو سایت وردپرسی بعیده بشه رعایتش کرد کامل. بخش بعدی متا تگ ویوپورت که اگه سایت شما واکنشگرا باشه مخصوصا تو سایت 2023 و 2024 خیلی تاثیر مثبتی رو سئوتون داره. اینجا میگه که این سایت از گوگل آنالیتیکس استفاده نمیکنه، که البته شما بهتره که استفاده کنید چون گوگل آنالیتیکس آنالیز خیلی دقیقی از کاربرایی که میان تو سایت شما بهتون میده و شما میتونید استراتژی‌های بهتری بچینید. اوکی باقی توضیحات هم میتونید ببینید. وارد قسمت لینکاش میشیم. ببینید شما باید روی لینک هایی که داخل صفحتون وجود داره تسلط کامل داشته باشین. چه لینک های خارجی چه لینک های داخلی، که داخل ویدیو آموزش لینک سازی این موارد کامل بیانش کردم. اما شما مثلا اینجا میبینید که به سبد خرید لینک داده شده، صفحه اصلی، جدیدترین دوره آموزش سئو سایت فروشگاهی که همه اینا لینکاشون فالو هستن که کاملا هم درسته. اینجا نگاه کنید دقیقاً با عبارت دوره آموزش سئو سایت فروشگاهی لینک داده شده که اگه من اینو اینجا بازش کنم قطعاً سئو ادو رو میتونید اینهاش با این عبارت پیدا کنید. دقیقاً این تکنیک رو بهتون یاد داده بودم دیگه. یه زمان هستش بذارین ببینم کجا اینو استفاده کرده که دقیقاً بهتون بگم. اینها نگاه کن، میبینی اول از همه لینک رو تو هدرش استفاده کرده. البته اینکه مصمم روش میاد پایین یه پوان منفی برای سئو ها، چون بخواید خیلی دقیق نگاه کنید داره تجربه کاربری رو بد میکنه. حالا به هر حال شما وقتی اینجا مساویه جوش کلمه دوره آموزش سئو سایت فروشگاهی این عبارت لینک داده شده به اون صفحه، بهش میگن انکر تکست. یعنی شما با این تارگت لینک دادین به اون صفحه، گوگل میفهمه که اون صفحه با این تارگت کلمه یا عبارتی دقیقاً ارتباط داره. بریم سراغ باقیش. لینک ها اینهاش. حالا از لینک های هدر اگر بیایم بیرون، قیمت طراحی سایت فروشگاهی، طراحی سایت ارزان، اینجا با بررسی لینک ها میتونید متوجه بشین. ببین مثلا صفحه حساب کاربرش رو لینک نو فالو داده. من چجوری این کار کردم؟ نگاه کنید توی سایتمون پیگیری سفارش لینکش نو فالوه که من با یه افزونه دیگه که توی ویدیوهای قبلی بهتون یاد دادم با لینک نو فالو به این صفحه لینک دادم، چون اصلا حضور پیگیری صفحه پیگیری سفارش تو گوگل برای من ارزشی نداره. ببین من اینجا توی robots.txt
اومدم گفتم که آقا صفحه اوردر ترنکینگ رو دیسالو کن، اصلا گوگل نتونه ببینتش. حالا اینجا اگه لینک من فالو باشه به اینجا، مثلا لینکی که به صفحه محصولاتی اینا دادم، گوگل میاد این صفحه رو کرال میکنه و از اینجا میاد تو صفحه پیگیری سفارش من، چون لینک دیگه من لینک فالو بهش دادم، رفت میره داخل میگه این که دیسالو بودش، من اینجا نباید میومدم و اینجا یه پوینت منفی برای سئو منه. پس صفحه‌ای که من اونجا دیسالوش کردم از همه جا باید لینکش نو فالو باشه که وقتی گوگل اومد تعجب نکنه آقا بدبخت چیز پیچ میشه، میگه که اومدم اینجا بالاخره برم تو این صفحه یا نرم. چون وقتی میدونید یه صفحه رو بهش لینک فالو میدید، اعتبار اون صفحه داره یه مقدارش منتقل میشه به اون یکی صفحه و خب این صفحه اصلا اعتباری نباید داشته باشه. اوکی، بریم سراغ بخش بعدیش. پس از اینجا میتونید لینکاتون رو کامل بررسی کنید. بخش تصاویر. یه نکته مهم توی تصاویر اینه که شما حتما تمامی تصاویرتون بدون استثنا توی سایتتون بهتره که تگ آلت داشته باشن که اگه زمان اون تصویر لود نشد مشخص باشه که اون تصویر چی هستش. همینطور گوگل وقتی میاد اون تصویرتون رو میبینه، مثلا وقتی به این تصویر رسید باید بدونه آلت اون تصویر چیه یا جایگزین اون تصویر یا متن جایگزین اون تصویر چی هستش. الان اینجا مثلا چند تا عکس داریم که اینجا متن آلت نداره، در صورتی که بهتره داشته باشه. مثلا من بودم چون سایتشون وردپرسی، از سایت گراواتار برای تصاویرم لینک نمی گرفتم و از آواتارهای لوکال توی سایتم استفاده می‌کردم. افزونش هست توی دوره آموزش وردپرس، میتونید ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد رو تماشا کنید. به هر حال بریم تو قسمت بهینه‌سازیش. اینجا یه چیز دیگه هم بود، نوشته تعدادی بدون متن جایگزین هستن که حتما باید اینا متن جایگزین دار بشن، همون آلترناتیو تکست. و در این صفحه عکس مشابه وجود داره که متن جایگزینشون متفاوته. بازم گوگل هنگ میکنه، میگه آقا بالاخره این عکس جایگزینش این متنه یا این متن، بالاخره کدومه. بخش بعدیمون بهینه‌سازی سرعت که توضیحات هر کدومو نوشته که الان اینجا میتونید هر کدوم رو ببینید. وردپرس به صورت عادی به صورت دیفالت از اینلاین CSS استفاده میکنه که فاکتور خوبی نیستش، ولی مثالش رو بخوام بهتون بزنم، آقا مثلا اینجا اینلاین CSS یعنی میاد اینجا همه جاستیفای دونه دونه اومده استایل فونت سایز بهش داده، استایل مثلا جاستیفای داده، در صورتی که اینجوری نباید باشه. اینجا ببین مثلا این حذفش میکنم، خب اصلا مهم نیست برام فونتش چی شد، سایزش کوچیک شد. این باید توی CSS اصلی سایتش، یعنی استایل خود وبسایتش میومد میگفت آقا تگای مثلا P، حالا من زیاد CSS هم حرفه‌ای نیست ولی فکر کنم این شکلیه، مثلا تگای P و بعدش تگای اسپن مثلا آقا چی باشه، فونت سایزشون 12 باشه. میبینی الان درست شد. یعنی اینو باید کجا استفاده میکرد؟ توی style.css اصلیش استفاده میکرد که قطعا داره. یا کن توی ویو پیج سورس رو که بزنیم، وردپرس کلی اینجا استایل لود میکنه. بذار ایناش style.css اینجا حالا اصلا خالیه، این دیگه برمیگرده به مشکلات قالبش و اینا. اما خلاصه توی style.css بعد این CSS ها اعمال بشه، نه اینکه اینجا تو هر پاراگراف بیاد بگه آقا تکست الاینش جاستیفای باشه. نیا کنید دوباره سایت خودمونو. الان اگه قرار بودش اینجا برای هر کدوم از این چیزا جاستیفای بزنیم که اینجا کدا نابود میشد. ببین کدا چقدر تمیزه. این دوتا رو با هم مقایسه کنید، اینو نیا کنید، به نظر خودتون این سنگین تره یا این؟ کدوم رتبه سئوش بهتر میشه؟ آفرین اون که سبکتر باشه. الان اینجا اینلاین CSS وجود نداره. یا کن کلاس فرق داره ها، شما بالاخره وقتی هر چیزی که تولید میکنید یه کلاسی باید داشته باشه. یا کنید اینجا میبینید مثلا من اینو بازش میکنم، میبینید CSS اینجا وجود نداره. href که یعنی لینک، پس یا کنید اینجا لینک داده شده، پس درستش اینه که همچین چیزی آبی باشه، ولی قضیه لینک نیست. الان اینم نگاه کنید، اینهاش اینم لینک داده شده اما قبلش استایل داده شده. خودتون دو تا مقایسه کنید. اینجا ما پیمون استایلی ندادیم، استایل رو قبلا توی style.css همون دادیم، اینکه آقا RTL باشه، فونتش چی باشه، جاستیفای باشه، نمیدونم سایزش چی باشه، همه اینا رو توی style.css دادیم که خود این style.css خیلی مهمه که بهینه باشه. ببین چقدر ترتمیزه. ولی وقتی اینجا این همه استایل بدیم یه مقدار برامون بده و اینجا دقیقاً به خاطر همین گفته اینلاین CSS دارید که نباید درس داشته باشیم، چون از حالت بهینه سایتو در میاره. توی ویدیوهای اول گفتم سئو یه فراینده، تک تک این فرایند یه اثر ریزم که شده تو سئو داره. وقتی این اثرات ریز جمع میشه کنار هم دیگه رو رتبه سایت شما تاثیر میذاره. مثلا اگر شما سایتتون رو بتونید روی کلمه آموزش سئو بکنیدش که همه خفنی این سایت که الان داخلش هستیم رو داشته باشه و این ایرادایی که این سایت داره رو نداشته باشه، رتبتون قطعاً به مرور از این سایت هم میاد بالاتر. بریم تو بخش سرور امنیت. تو سرور امنیت وقتی وارد سایت خودمون هم بشید میبینید که لینک های کراس اوریجین رو میاره.
ببینید شما یه سری لینک ها باید قاعدتا به یه سری سایت ها بدین، مثلا زرین پال، انجمن سایت های اینترنتی، ساماندهی، اینماد. اینم دقیقا همینه. مثلا به تلگرام، اینستاگرام، واتساپ، توییتر، اینایی که به این صورت لینک دادیم هم به عنوان کراس اورجین اینجا میتونید ببینیدشون که توضیحاتشو داده و اگر این توضیحات رو بتونید اعمال کنید روی لینک ها خیلی خوبه. محتوای ترکیبی چیه؟ ببینید وقتی من میارمش مشخصه دیگه سایت شما از SSL استفاده میکنه دیگه، درسته؟ SSL چیه؟ همین آدرسی که این بالا داریم. ببین HTTPS اینجا میبینید دیگه، HTTPS که اگه من روی اینم بزنم اینجا هم گفته connection is secure، اگه روش بزنم میگه certificate is valid، روش که بزنم یه همچین صفحه‌ای برام میاد که کامل دیتاشو بهمون داده که آقا این صفحه امنه و این داستانا. اوکی، پس SSL متوجه شدیم. تو قسمت محتوای ترکیبی میگه با اینکه سایت شما SSL داره اما یه لینک تو صفحتون گذاشتین که SSLش رو رعایت نکردین، یعنی باید HTTPS باشه اما HTTP گذاشتین. این تاثیر خیلی بدی داره رو سئو. حتما باید همه ی لینکاتون اگه دارید از HTTPS استفاده میکنید HTTPS باشه. یه نکته دیگه ای که روی سرور ببینید اینا برمیگرده به سئو تکنیکالتون که توی ویدیویی که لینکش بالا براتون میاد کامل راجع به سئو تکنیکال صحبت کردیم. اما کلا یه مشکل وردپرس، تعداد درخواستایی که ارسال میکنه خیلی زیاده. 188 تا درخواست فقط ارسال میکنه. این 5 تا درخواست به گراواتار ارسال کرده، 3 تا به آپارات که حالا آپارات بگیم لینکه، گفتین و لینکه، ولی سایت خوده یعنی سرور اصلی 179 تا درخواست فقط برای لود شدن یه صفحه. چه خبره؟ این مشکل از خود سایت نیست من نمیگم مشکل از سئو ادوه، مشکل از قالب وردپرس، مشکل از خود وردپرس، مشکل از بهینه‌سازی سایته که این همه درخواست ارسال میشه. ببین من اینجا یه سایت وردپرسی دیگه دارم که وقتی میایم تو قسمت سرور امنیت ببین میکس کانتنت اولا ندارم، دوما تعداد درخواستاش 88 تاست. اینم سایت وردپرسیه، اینم سایت وردپرسیه، اما 179 تا کجا و کلا 88 تا کجا؟ خب اینا همه خیلی موثره. بخش سئو پیشرفته به اون میگه که اینجا تگ نو ایندکس وجود داره یا نداره، که خب ما اصلا این صفحه نیاز داریم که ایندکس بشه دیگه. پس اگه اینجا قرمز بود کلا از اول مسیر رو غلط رفتیم. صفحاتی که باید ایندکس بشن اصولشون اینه که باید تگ ایندکس و فالو داشته باشن. اگه نخوایم یه دونه صفحه ایندکس باشه میتونیم تگ نو ایندکس و نو فالو بهش بدیم، یعنی رباتسش رو نو ایندکس و نو فالو کنیم. تگ کانونیکال هم که یکی از تگ‌های مهمه که قبلا راجبش کامل صحبت کردیم که اینجا هم نوشته براتون چیه. بحث اطلاعات بیشترش هم میگه آقا شما میتونید سایتتون رو با زدن این دکمه برید و توی جی تی متریکس بررسیش بکنید. همینطور باقی اینا که توی ویدیو جداگانه راجع به هر کدوم از این موارد صحبت کردیم و توی دوره آموزش میتونید پیداشون بکنید. و بخش خیلی مهمی که میرسیم بهش و خیلی باش کار داریم دقیقاً بخش ثبت نام و استفاده از تمامی امکاناته. ما اگه روش بزنیم وارد صفحه KW rank میشیم که ما رو ریدایرکت میکنه به قسمت ساین اپش، یا اینکه از سایت خود KW rank میتونید برید وارد قسمت ثبت نام بشین و حالا اطلاعاتتون رو وارد کنید، یا اینکه اگر عضو شدید از قسمت ورودش به سایت وارد بشید. من برام قبلش وارد قابلیتاش بشم. ایناش از اینجا قابلیت‌ها رو میزنم. یکی از قابلیتایی که پنل رنگ داره ثبت روزانه و خودکار رتبه کلماته، یعنی جلوتر بهتون میگم سایتتون رو ثبت میکنید اتوماتیک رتبهتون رو بررسی میکنه. رتبهتون توی هر شهر و کشور میگه، توی موبایل و دسکتاپ بهتون میگه، کلمات کلیدی سایتتون رو تحلیل میکنه براتون، مثلا میانگین رتبهش، صعود و سقوطش، بررسی توزیع کلمات کلیدیش، مقایسه رتبتون با سایر رقبا. روزانه میتونید رقباتون رو بررسی بکنید، بهتون عبارت کلیدی جدید پیشنهاد میده، یعنی همون بحث تحقیق عبارت کلیدی، و میتونید امکانات دیگه هم اینجا میگه. یه نکته مهمی که وجود داره گزارش اخطار هم نوع‌خواریه. یه زمان هست شما 2 تا صفحه تو سایتتون با یه عبارت کلیدی دارین و این 2 تا گوگل رو گیج میکنه، نمیدونه کدومو باید ارجاع بده کاربر براش. اینجا بهتون این گزارش داده میشه که آقا فلان صفحه و فلان صفحه‌تون داره از یه عبارت کلیدی استفاده میکنه و اینجا شما اون رو باید اصلاحش بکنید. و قسمت تعرفه‌هاش هم میتونید از این پایین مشاهده کنید. اینجا امکانات مشترک تمام پلن‌ها رو میتونید ببینید و امکانات اختصاصی هم اینجا براتون نوشته که طرح‌هاشو میتونید انتخاب کنید. الان مثلا 1000 تا کلمه کلیدی، 70 تا دامنه، و اگر سایتتون سایت شخصیه میتونید با 12 کلمه کلیدی، مثلا 35 کلمه کلیدی اشتراک مناسب خودتون رو تهیه کنید. اگر شما سئو کار تازه کاری هستین میتونید این طرح رو انتخاب کنید، مثلا طرح 100 کلمه یا طرح 250 کلمه که دامنه‌های مختلفی که دارید رو روش اضافه کنید. خب طبق صحبتی که من با تیمشون داشتم تونستم از افرادی که از داخل این ویدیو با این ابزار آشنا میشن یک کد تخفیف براشون بگیرم و اگر از این ابزار خوشتون اومد، اگر خواستید ازش استفاده کنید، میتونید با استفاده از این کد تخفیفی که این پایین براتون مینویسم با قیمتی کمتر این ابزار رو تهیه بکنید.
و برای پیشرفت سایتتون ازش استفاده کنید. بریم با باقی امکاناتش آشنا بشیم. بریم حالا با هم دامنه خودم رو که سایت سینسا ژاوود رو بهش اضافه کنیم. من از اینجا ورود رو میزنم و وارد پنل کاربری میشم. وارد قسمت مدیریت دامنه ها میشم. اولش ببینید اینجا ابزار مختلفش رو میتونید ببینید، مثلا تراکم کلمه کلیدی و باقی مطالبش که بهش میرسیم. فعلا وارد قسمت مدیریت دامنه ها میخوایم بشیم. بحث افزودن دامنه رو میزنیم. اینجا سایتم رو وارد میکنم و گزینه ثبت رو میزنم. اینجا ثبت دامنه با موفقیت انجام شد. خیلی خوب، اولین قدم بحث کلمات کلیدی، رقبا، برچسب، یادداشته. ولی موردی که هستش سایت من راجع به چیه؟ خرید عسل، اما عسل معمولی نه، راجع به عسل گرما ندیده است، مناسب افراد مبتلا به بیماری سرطان. پس اول از همه اولین چیزی که ما نیاز داریم برای سئو سایتمون اینه که اگر خودمون کارفرماییم بشینیم با خودمون فکر کنیم من سایتم دوست دارم رو چی بیاد بالا. مثلا من علی مومن که سایتم که کانال یوتیوبم راجع به آموزش کامپیوتر، دوست دارم آموزش کامپیوتر کسی سرچ میکنه یه زمان برسه که من اول باشم. اما برای این کار نیازه که اول روی عبارت‌های دیگه‌ای کار بکنم، مثلا آموزش نصب ویندوز 10، راهنمای خرید لپتاپ، آموزش فلان کار در ویندوز. به اینا میگن کلمات لانگ تیل. پس همین اول من نمیتونم اینجا کلمه کلیدی خرید عسل یا کلمه کلیدی عسل رو بیام به عنوان تارگت خودم قرار بدم. خب نمیاد بالا. آقا الان سرچ کنی عسل خالی، اول از همه ویکی‌پدیا میاد، بعد دیجیکالا میاد، بعد سید میاد، بعد قفاری دایت میاد و کلی سایت دیگه. اصلا شما جا گوگل برای چی باید وقتی شما سرچ میکنید عسل، سایت فروش عسل مخصوص بیماری سرطانی رو بیاره بالا؟ خب پس این منطقی نیست. اما اگر سرچ میکنید عسل گرما ندیده میتونید رتبه بگیرید. آقا همین الان عسل گرما ندیده رتبه 1 با اسنیپت هم تازه رتبه 1، یعنی وقتی روش بزنید وارد اون صفحه میشه، مشخص میکنه که چیه راجبه، اصلا عسل گرما ندیده چیه. سایت من رو به عنوان مرجع این قضیه میشناسه. بس اینجاست که اگر روز اولی که من داشتم سایت سینسا ژاوود سئو میکردم عسل گرما ندیده رو سرچ میکردم صفحه 50 هم نمیومد، ولی کم کم بعد از 4 ماه آوردمش رتبه 1. اینم همینه، ولی از روز اول تارگتم بود. از روز اول عسل گرما ندیده رو یعنی همون اوایل انتخاب کردم به عنوان تارگتم. بریم الان ببینیم چه کلماتی باید تارگت انتخاب کنیم. بریم من روی پیشنهاد دهنده کلمه کلیدی میزنم، اینجا انتخابش میکنم، کلمه کلیدی نگاه کن، میگه که انتخاب کنید. من هنوز کلمه کلیدی اضافه نکردم، پس همون قدم اولی که گفتم شما روی کلمه کلیدی باید بزنید و اینجا روی افزودن کلمه کلیدی باید بزنید. خب الان کلمه کلیدی من چی شد؟ پس عسل گرما ندیده. دیگه چی؟ عسل مخصوص درمان سرطان. کشورش انتخاب میکنم ایران، شهرش انتخاب میکنم مثلا تهران، یا میتونید انتخاب نکنید، من شهر انتخاب نمیکنم. نوع دستگاه دسکتاپ، برچسب مثلا میزنم اولویت بالا که بدونم آقا این دوتا اولویت اصلی من هستن. بذار اصلا یه چیز دیگه میزنم، درمان سرطان با عسل. پس قدم اول دیگه چی شد؟ اول از همه یا خودتون یا کارفرماتون باید عبارت تارگت انتخاب کنین برای خودتون. زیاد اینجا دنبال ابزار نباشین. آقا 3-4 تا کلمه همیشه باید تارگت انتخاب کنین. اگر اینو بهتون هوش مصنوعی پیشنهاد بده یا اگر این عبارت کلیدی اولو بهتون گوگل و ابزار دیگه بهتون پیشنهاد بده، احتمال اینکه خطا برید نسبت به اون هدفتون خیلی زیاده. از عقلتون استفاده کنید، از تجربهتون استفاده کنید. بپرسید من فعالیتم راجع به چیه؟ به چی میخوام برسم؟ من به این میخوام برسم که اگر کسی سرچ کرد درمان سرطان با عسل، من رتبه 1 باشم. کسی سرچ کرد عسل گرما ندیده، من رتبه 1 باشم. این 3 تا تارگت های اصلی من هستن. پس این 3 تا رو تو قدم اول خودم، نه ابزار، خودم تشخیص میدم و مینویسمشون. اگر کارفرما خودتون نیستین، باید از کارفرماتون بخواین آقا بگو آقا هدف تو چیه. مثلا من اون تایمی که با مدیر سایت ایران پروستات کنسر جلسه داشتم، بهشون گفتم آقا شما دوست دارید وقتی کسی چه چیزی رو سرچ کرد به شما برسه. گفت میخوام آقا کسی سرچ کرد درمان سرطان پروستات، من بیام بالا. کسی سرچ کرد پیشگیری از سرطان پروستات، من بیام بالا. علائم سرطان پروستات من باشم. 4 تا عبارت بهم داد. خب من میدونم که 4 تا عبارت کلیدی اصلی اینا هستن. البته سایت ایران پروستات کنسر هنوز در دست ساخته، یعنی هنوز سایتش کامل نشده و اگر توی روبوتسش بریم فعلا همش دیسالو. البته ممکن زمانی که شما دارید این ویدیو رو تماشا میکنید کاملا هم رتبه گرفته باشه، اصلا الو هم شده باشه، ولی فعلا تو مرحله پردازش میبینید هنوز این متنا قرار نگرفته اینجا، ولی مثلا مقالاتش چند تایش کامل شده. اوکی فعلا به این کاری نداریم. پس تو قدم اول من باید 2-3 تا 4 تا نهایتا کلمه کلیدی اصلی خودم تشخیص بدم. باقیشو دیگه میشه یه کاری کرد.
خیلی خب، پس این برچسب رو من اینجا می‌نویسم اولویت بالا و گزینه ثبت رو میزنم. خب من باید فردا بیام و اینجا ببینم وضعیت عبارت کلیه من چه شکلیه. الان 2 روز گذشت، تقریبا 48 ساعت و میخوایم ببینیم کلمات کلیمون چجوری بررسی میکنه. خب وقتی وارد صفحه کلمات کلیدی میشیم میگه که ابزار KW Rank تقریبا 3000 صفحه از گوگل رو برای چک کردن این نتایج بررسی کرده و این پایین هم میانگین رتبه کلمات کلیدیمون رو به هم میگه که اگه روی اطلاعات بیشترش بزنیم هر روز یک بار اینها رو به روز میکنه که تغییراتش رو بتونیم مشاهده کنیم. البته به خاطر حفظ حریم شخصی این سایت کلمات اصلی که روشون داریم سئو انجام میدیم و اینجا براتون نیاوردیم، صرفاً یه سری کلمات سامپله و این رتبه‌ای که میبینید به خاطر همون سامپل بودن و تارگت نبودن اون کلماته. ولی شما اگر نگاه بکنید 38 عبارت کلیدی این سایت داره که جزء 3 رتبه اول هستن و 27 تا دیگه هم توی صفحه اول گوگل هستن، یعنی رتبه 10 تا رتبه 4. میتونید بر اساس رتبه کلمات کلیدیتون سورت بکنید، میتونید بر اساس میزان رقابتش سورت کنید که متوسط، کم یا زیاده، بر اساس جستجو ماهانه سورت کنید که ببینید شما رو کدوم کلمه یا عبارت کلیدی که جستجو بیشتری داره و رقابتش کم هست میتونید بهتر سئو انجام بدید که اون رو تارگت خودتون قرار بدید. میزان جستجوش هم بر اساس تعداد اینجا بهتون نشون میده و موستون رو هم روی هر کدوم از اینا بیارید بهتون توضیحات اون فاکتور رو میده. شما از اینجا میتونید هر کدوم از عباراتتون رو آرشیو کنید یا مثلا پاکشون کنید که بهتون جاشون کلمات جدیدی اضافه کنید. اینجا روی هر کدومشون اگر روی اطلاعات بیشترش بزنید وارد صفحه جدید میشه که توضیحات هر کدوم رو بهتون داده، مثلا به صورت نموداری گفته که چقدر رتبه افت پیدا کرده و اینجا مثلا بهتون یه لیست میده که رتبهشو همونجا بتونید ببینید. توی قسمت سقوط کلمات هم بهتون میگه که چند تا رتبه صعودی داشتید، چند تا نزولی و توزیع کلمات هم میتونید اینجا تعداد رتبه‌هایی که توی هر کدوم از صفحات گوگل دارید رو با هم مقایسه کنید توی طول زمان. خب یکی از امکانات دیگه که KW Rank بهتون میده حالت لینک اختصاصی گزارش دامنه شماست. برای اینکه بتونید همچین لینکی رو دریافت بکنید فقط کافیه برید تو قسمت مدیریت دامنه هاتون و اون دامنه مد نظرتون رو روی قسمت کلمات کلیدیش بزنید و اینجا براتون لینک اختصاصی گزارش رو میسازه و از این بعد هر کسی که این لینک رو داشته باشه از جمله شما میتونه کاملا دیتاهای مرتبط با این سایت رو نگاه بکنه و خیلی راحت این لینک رو میتونید با همکارانتون داخل شرکت به اشتراک بذارید که اونها هم بتونن ترکش بکنن. یا مثلا زمانی که شما به عنوان سئو کار جدید استخدام میشید میتونید این لینک رو با کارفرماتون به اشتراک بذارید تا بتونه روند پیشرفت رو مشاهده کنه. استفاده از لینک گزارش اختصاصی بدون نیاز به لاگینه، یعنی شما عملا بدون نیاز به لاگین کردن میتونید این گزارش رو برای هر کسی که دوست دارید اطلاع داشته باشه یا روند رو مشاهده کنه بفرستین. اینجا هم بهتون گفته مثلا شما میتونید وقتی به عنوان کارشناس سئو فعالیت میکنید این رو به عنوان قسمتی از رزومتون تلقی بکنید و شما دست هر کسی که میخواید بدید میگید آقا من سایتی که کار کردم مثلا روند پیشرفتش اینجوری بوده، یا همونطور که گفتم مثلا میتونید به مالک وبسایت گزارش ارائه بدید. باقی توضیحاتش هم تو همین صفحه نود ادرسش میتونید ببینید. بیام قسمت بعدی، پیشنهاد دهنده کلمه کلیدی. از اینجا پیشنهاد دهنده رو میزنن، کلمه کلیدیمو عسل گرم و ندید انتخاب کنم، از این درمان سرطان با عسل انتخاب کنم و ثبتش کنم. خب الان عسل گرم و ندید نیا کن، عسل خام، مضرات عسل خام، قیمت عسل خام، خرید عسل حرارت ندیده. پس عسل حرارت ندیده میبینیم میتونه جزء کلماتم باشه. خواص عسل خام، عسل ارگانیک، حرارت دادن عسل و همینطور باقیش. اونایی که به دردم میخوره رو انتخاب میکنم. در هفته خروجی رو میزنم، تو اکسل برام اینجا آوردش، پازش میکنم. خب اینجا اول اینو من حذفش میکنم. مضرات عسل خام اوکی، قیمت عسل خام اوکی، اینم اوکی، خواص عسل خام، عکس عسل خام میتونم بعدا روش کار کنم ولی فعلا به دردم نمیخوره. عسل پاستوریزه چیست؟ این که به دردم نمیخوره. مضرات عسل برای قلب اوکی، مثلا اینو میتونم بعدا براشون پیدا کنم. این نینی سایت به دردم نمیخوره، این به دردم نمیخوره، این به دردم نمیخوره، این همینطور، این به دردم نمیخوره، این به دردم نمیخوره، این همینطور، این به دردم نمیخوره. یعنی میدونی مرتبط به سایت من نیستش حداقل. خب اوکی، باقیش خوبه، باقیش به درد من تقریبا میخوره. من اینجا میگیرم محتواشون رو کپی میکنم، یعنی کنترل کپیش میکنم، میام اینجا توی مدیریت دامنه ها کلمات کلیدی نکن، افزودن کلمات کلیدی، اینجا سرچشون کنم. پس اینجا آوردشون، درسته؟ کشور رو میذارم دوباره ایران، شهر رو نمیخوام، نوع دستگاه میذارم دسکتاپ، برچسب مثلا نمیخواد، این فاصله هاشون حذف بکنم که مشکل ساز نشه برام. البته بعید میدونم مشکل ساز بشه ولی خب الان درست شد دیگه. اوکی، خب اینجا ثبت رو میزنم، کلمات کلیدی با موفقیت ثبت شد. خب بیام اینجا
توی رقبا من میخوام رقیب اضافه کنم. از کجا بفهمم رقیبم چیه؟ من میخوام اثر گرم و ندیده به عنوان رقیبم باشه دیگه. سرچش میکنم میبینم که خب دورکام اینجا مثلا رقیب منه، اصل گلد افراز رقیب منه، روستایی رقیب منه، تهران ارگانیک رقیب منه، با سلام همینطور. من مثلا یکی از رقیبا رو اینجا وارد میکنم، مثلا رافونه.com که رقیبامه، رقیب جدید مثلا دکتر هانی، آهوتا و ایران عسل. ثبت رو میزنم، اینجا رقیبام ثبت شدن. برچسبم که اینجا میتونم ببینم دیگه. چرا دیگه یه برچسب وارد کردم، مثلا اولویت بالا، مثلا یه برچسب دیگه اولویت متوسط، مثلا یه دیگه هم اولویت پایین، که بتونم برای تولید محتوام یه نظمی داشته باشم. یاد داشتم که اینجا شما میتونید برای دامنه‌تون یا عبارت کلیدیتون یادداشت بذارید و ثبت بکنید که خودتون یا همکارتون بتونید اینها رو بررسیشون کنید. مثلا یه توضیحی راجع به یک عبارت کلیدی داری، مثلا آقا فلان عبارت کلیدی باید مقاله‌اش هر 3-4 روز یه بار آپدیت بشه، هر یه هفته آپدیت بشه، یا همچین چیزی. اینجا میتونید دامنه‌های متفاوتی رو اضافه کنید، فقط صرفا یه دامنه نیستش. ابزار مقایسه میتونید تو طول هر روز 3 بار استفاده کنید. مثلا دامنه سینساژاو، دامنه رقیبتون رو میتونید اینجا انتخاب کنید، مثلا ایران عسل، روی عبارت کلیدی عسل گرم و ندیده تو کشور ایران و نوع دستگاه دسکتاپ بتونید این مقایسه رو انجام بدید. که خب اینجا میگه که آقا مثلا اوله. اینجا برای اینکه شما بتونید مقایسه‌های زیاد رو مثلا تا 3 تا در روز با رقیباتون انجام بدین. ایران عسل مثلا روی این عبارت کار نکرده. تراکم کلمات کلیدی، اینجا محاسبه رو میزنم، دامنه رو انتخاب میکنم، ساب دایرکتوری همین و ثبت رو میزنم. اینجا دقیق‌تر بهم میده دیگه. من روی سینساژا بذارید بازش کنم، نه مثلا رو سایت اصلی اینجا داشتمش دیگه، افزونه که داشتم بهتون میگفتم تو اینجا کلمات کلیدی ایناش. اینجا میتونستم ببینم عبارت کلیدی چند بار ظاهر شده. اینجا هم بهم میگه که الان مثلا عسل 40 بار ظاهر شده، گرم و ندیده 15 بار مثلا ظاهر شده. محاسبه تراکم و دامنه اینجا من توی این آدرس دقیقا وارد میکنم. نه بذار همون صفحه آنهیتد هانی رو بیارم اینجا. خیلی خوب، تو اینجا و آره ثبتش میکنم. الان ببین گرم و ندیده چند بار تکرار شده. نه عسل گرم و ندیده. و جالب بدونید عسل گرم و ندیده با عسل گرم و فاصله ندیده متفاوته. و وقتی شما سرچ میکنید عسل گرم و ندیده کلا بهتون مثلا دیجیومین میداد. میگفت آقا درست داره میگی، منظورت اصلا عسل گرم و ندیده یعنی چی؟ همچین کلمه‌ای رو گوگل متوجه نمیشد چیه و ما تونستیم با سئو بهش متوجه کنیم اصلا همچین کلمه‌ای وجود داره. سایت‌های دیگه‌ای هم بودن که راجع به این قضیه محتوا ساخته بودن و عسل خام گرم و ندیده، ولی همه قبل ما نتونسته بودن این کارو تو سئو انجام بدن. اما زمانی که ما اومدیم این کارو انجام دادیم تونستیم به گوگل بفهمونیم گرم و ندیده یک کلمه است. و الان دیگه شما هر جایی سرچ بکنید با حالت پرایوت یا هر چیزی سرچ بکنید سایت ما میاد اون اولش. یکی از امکانات دیگه ای که KW Rank اضافه کرده API برای توسعه دهنده هاست که شما میتونید با استفاده از راهنمای استفادهش و همینطور هر کدوم از بخش اضافه من دامنه و موارد دیگه از طریق API امکانات مورد نظر خودتون رو بر پایه KW Rank بسازید. مثلا به برنامه‌نویس سایتتون بگید که داخل پنل مدیریت وبسایتتون یه بخش اضافه کنه به نام پیشنهاد دهنده کلمه کلیدی که دیگه نیاز نباشه شما وارد سایت KW Rank باشین و کلمات رو جستجو کنید و این موارد. مستقیم از طریق همون پنل مدیریت خودتون بتونید با استفاده از KW Rank کلمه کلیدی‌های خودتون رو انتخاب کنید یا مثلا رقباتون رو آنالیز کنید و این موارد. برای خرید کلیدی API هم نیازه که از همون داشبوردتون قسمت سمت راست خرید API اقدام کنید. خیلی خب بریم وارد بخش بعدیش بشیم که آنالیز سئو سایت. شما به آنالیز سئو سایت میتونید به صورت رایگان هم دسترسی داشته باشین. من همینجا مثلا همین آدرس sinsajav/mag رو میزنم و سعی میکنم تا این انجام بشه. آنالیز عملکرد سایت هم جزء ابزارهای رایگان KW Rank که شما بازم میتونید اینجا وارد کنید و قسمت شروع رو بزنید تا این آنالیز انجام بشه. اینجا میتونید متا تگ عنوان رو ببینید که به چه صورت هستش. دقیقا همون مواردی که توی افزونه داشتیم اینجا هم برامون موجوده. راجع به سرعت هم میتونیم اینجا بررسیش کنیم. دسترسی پذیری PWH چجوریه، همون نسخه موبایلش، سئوش به چه صورته و این موارد که هر کدوم قرمز باشه بهتره که شما بتونید اصلاحش بکنید. حالا مواردی که گفته رو شما باید دونه دونه بشینید بررسی کنید یا به طراح سایتتون بگین که اینها رو بررسیش بکنه. بذارید مثلا سایت سئو ادو رو بررسی کنم. اینجا وارد میکنم و جستجو رو میزنم که مثلا داخل همین سایت سئو ادو هم اگر بیاید پایینتر چیز مواردش رو ببینید که البته قسمتی از اینا واقعا تقصیر خود طراح سایت نیستش. بعضی از اینا برای خود وردپرس و وردپرس تا یه حدی میشه بهینه کردش. البته که
بهترین شیوه بهینه‌سازی وردپرس رو داخل ویدیویی که لینکش بالا براتون میاد کاملا توضیح دادم. اما خب بالاخره تا یه حدی میشه وردپرس رو بهینه کرد. همونطوری که میاد پایینتر موارد مورد نیاز رو کامل بررسی کرده و شما بهتر اینها رو اصلاحشون بکنید. حالا مثلا آنالیز سایت‌های دیگه هم بخواید با KW رنک ببینید، میتونید از اینجا انتخابشون کنید. حالا مثلا این سایتی که از سایت‌های صفحه فکر کنم 56 گوگل توی آموزش سئو. من بخوام بازش کنم یا کنید مشکلات رایج. اول متا تگ عنوانش کوتاه 45 کاراکتره. حالا توضیحاتش اوکیه. می‌کنید فقط یک کلمه کلیدی سئوشه که همزمان توی هر دو تاش تکرار شده. خب این زیاد اوکی نیستش این قضیه. H1 H2 بعد ببینید درسا رو آورده مثلا اینجا یهو مثلا از H2 پریده به H5. خب این ساختار رو به هم میریزه. یا مثلا یه مورد دیگه که وجود داره نیا کنید تگ H2 رو لینک داده. خب این اصلا خوب نیست. ببین اصولی نیست. تو تگ باید کلمه کلیدی باشه، اما وقتی لینکش میدی به یه جا دیگه، مثلا می‌خواسته چیکار کنه؟ بگی آقا من خیلی جامعم. حرفش هم درسته. این کار جامعه. مثلا میگه راجع به انتشار آپدیت جدید الگوریتم هسته گوگل نمیتونسته مثلا تو اینجا صحبت بکنه زیاد، بخاطر همین یه صفحه جدید راجع بهش صحبت کرده. خب مثلا راجع به خبرش اینجا گفته، اما اینو باید خیلی زیرکانه میومد توی اینجا مینوشتش. یعنی آقا مثلا چی؟ مثلا طی هفته گذشته که خبر انتشار آپدیت الگوریتم جدید گوگل مثلا اومده بود، ما تو سایتمون همچین چیزی رو بروزرسانی کردیم و این انتشار آپدیت جدید الگوریتم گوگل که اینجا استفاده کرده بود و لینک میداد به این صفحه‌ای که داره، نه اینکه تگ H2 رو لینک بده. یا مثلا نگاه کن اینجا غلط املایی داره. اینا همه تو سئو مهمه، ولی حالا فعلا کاری به این نداریم. خطاهایی که اینجا داده رو میتونید ببینید. دوباره همین خطای نسبت کد به متن توی لینک ها میتونید اینجا مشاهده کنید. تصاویر همونطور که میبینید اصلا آلترنیت نداره. لوگو، خب اوکی لوگویه، بعد میذارید مثلا لوگوی ایلیا سیستم. مثلا نگاه کن این دوباره آلت نداره، این آلت نداره، اینا هیچ کدوم آلت ندارن. اینا همشون بعدن. آی فریم داره استفاده میکنه، اینلاین سی اس اس داره استفاده میکنه. تو سرورش نگاه کن 2 تا لینک HTTP داره و مثلا حالا توی این یکی اگر بخواید نگاه بکنید مثلا متا تگ توضیحات اولا 2 تا داره، دوم اینکه 800 کاراکتر. آقا نهایتا 157 تا باید باشه دیگه، نهایتا 160 تا. 160 هم زیاده، خیلی وقت از پیکسلش میزنه بیرون. بعد این ساختار نگاه کن، از H1 پریده H4، بعد H2، بعد H3 اوکی، از H2 دوباره پریده H4. خب این غلطه. خب مثلا لینک های سو فرندلی نیست. اومده چیکار کرده؟ اومده توی این در این مقاله میخواید و لینک داده، ولی با چی؟ کن این پایین رو شما نگاه کنید با چی لینک داده؟ با Elementor TOC underline فلان. خب اوکی این لینک خوبه، ولی با URL درستی لینک داده نشده. باید چجوری باشه؟ اصولیش این شکلیه که شما توی مثلا یه صفحه مجله رو بیارم براتون اینجا، شما روی هر کدوم از اینا که میزنید مثلا انتخاب اصل خوب بیاد وارد بخش اصل خوب بشه، ولی لینک این پایین شما لینک رو نگاه کن، می‌بینی نوشتم قشنگ مشخصه انتخاب اصل خوب. اینجا رو شما نگاه کن، می‌بینی انتخاب اصل خوبه، لینکش با هشتگ فلانه، نه آندرلاین و نمیدونم المنتور و فلان و فلان فلان. البته شما به یه دونه ابزار توی سئو نباید اکتفا کنید. پیشنهاد می‌کنم کل ویدیوهای آموزشی از ابتدا تا انتها ببینید، مخصوصا ویدیوهایی که ابزار مختلفو داریم بررسی می‌کنیم، چه رایگانا چه پولیا، و بتونید از ترکیب اینا بهترین عملکرد برای خودتون داشته باشید. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنید و از نکته پایین کانال رو هم سابسکرایب کنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. داخل این ویدیو هم استراتژی کیورد رو بهتون گفتم و توی این ویدیو هم میتونید ادامه جلسات رو تماشا کنید. ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا